با سلام و درود به شما. من میبخشیم، من چون با یه شبکه امریکایی مصاحبه داشتم نتونستم این ویدیو رو ببینم، ولی عکسش رو دیدم. چقدر متاسفم که مهسا نیست. ببخشید من از دیدن این ویدیو، اینکه ترانه از من رو داره اجرا میکنه مهسا، هم متاسف شدم، هم به خودم میبالم به شیرزن و دختری که عضو این خیزش شد. ببخشید. اجازه بدین درود بفرستم به تمام دختران و زنان ایران، دختران و زنان شجاع و پردلی که شجاعانه تو خیابونا، کف خیابون، برای آزادیشون، برای طبیعی ترین حق زندگیشون دارن مبارزه میکنن و من مطمئنم که نتیجه خواهند گرفت و اون روز دیر نیست. با کسانی همسن و سال مهسا، یعنی راستش رو بخواید خود منم خیلی تعجب کردم که توی این سن با این شور و حال داره با صدای شما میخونه. چند نسل صدای شما رو دوست داشتن، بهش گوش کردن و هنوز هم در بین اونهایی که در خیابون هستند از سنین مختلف کسانی هستند که شما رو دوست دارن، صدای شما رو گوش میکنن و مثل مهسا همخوانی میکنن. چه پیامی برای اونها دارید که کف خیابونن؟ اشاره کردید که دارن برای حقوق اولیه‌شون میجنگن، ولی واقعا جونشون رو کف دستشون گرفتن و تو خیابون هستن. چقدر امیدوار هستید به اینکه این اعتراض‌ها نتیجه بده، به جایی برسه؟ من نه تنها امیدوارم که مطمئنم این اتفاق و این آزادی به دست میاد به وسیله زنان سرزمینم و همراهی مردان در کنار زنان. ببخشید. عذرخواهی نکنید خانم بوبوش. من نمیدونستم، اصلا انتظار نداشتم که از مهسا چنین فیلمی ببینم. البته میدونم و برام افتخاره که جوانای مملکتم، دخترای به این سن و سال که هیچ وقت منو تو مملکتمون ندیدن و فقط با صدای من، با تصاویر من زندگی کردن، اینجور با من ارتباط برقرار میکنن. این برای من باعث افتخار. من بزرگترین مدالمو از مردم ایران و این دخترای نازنین گرفتم. تا خوشحالم که اینو به عنوان یک مدال میبینید خانم بوبوش. فکر میکنید چیکار میتونید بکنید به عنوان کسی که به هر حال نفوذ داره در بین بچه‌ها؟ چجوری میتونید بهشون کمک کنید؟ چیزی به ذهنتون میرسه؟ من با اینکه صدام به گوش سازمان ملل، حقوق بشر و سازمان‌های با این امکانات که میتونن کمک مردم مملکت هم باشن، میخوام درخواست کنم که این حق کشی رو در حق این بچه ها ببینن و اقدامی بکنن
و جلوی این سرکوبگری رو بگیرن. اینجا ما یک بیانیه داریم که من خوشحال میشم اگر اجازه بدید این بیانیه رو بخونم. بیانیه هنرمندان برای ضرورت همبستگی. ما اعضای خانواده هنر در ایران و تبعید بنابر وظیفه ملی خود و با توجه به نقش مؤثر و پررنگ هنر و هنرمند در ایجاد همراهی و همدلی و تشویق مردم و رساتر کردن صدای آنها در اعتراضات، به ویژه در خیزش‌های اخیر، بران شدیم تا با امضای این بیانیه پشتیبانی و حمایت خود را از مردم آزادیخواه ایران اعلام کنیم. بشنویم. منتظر میشیم تا این ارتباط برقرار بشه. خانم گوگوش، این ارتباط اگر برقرار هست، ما بخش پایانی صحبت‌های شما رو نشنیدیم، یه جایی هم تصویر شما رو از دست دادیم، ولی صداتون رو وقتی بیانیه رو میخوندید شنیدیم. بقیه بیانیه رو بخونم. بفرمایید. ما از هنرمندان، سینماگران، ورزشکاران، فعالین مدنی ایرانی داخل و خارج از ایران دعوت می‌کنیم که همبستگی و حمایت کامل خود را از مبارزات مردم ایران علیه نظام اقتدارگرای جمهوری اسلامی اعلام کنند. ما از نیروهای نظامی و سرکوبگران می‌خواهیم پیش از آنکه دیر شود اسلحه ها را زمین بگذارید و به مردم بپیوندید. مردم جان به لب آمده خواهران و برادران شما هستند که در فردای ایران آزاد در کنار شما خواهند بود. ما از کشورهای غربی می‌خواهیم تا مماشات با رژیم جمهوری اسلامی را متوقف و صدای مبارزان ایرانی برای تغییر رژیم در ایران را بشنوند. همبستگی امروز ما در دفاع از آزادی و مبارزه شجاعانه زنان و مردان و جوانان ایرانی در این برهه تاریخی امید بخش مردم ایران و وظیفه انسانی و میهنی تک تک ماست. بسیار خوب، بسیار ممنونم. خانم گوگوش، وقتی که مرگ جورج فلوید در امریکا اتفاق افتاده بود و جنبش بلک لایف ماترز اتفاق افتاده بود، خیلی از هنرمندها بودند که در کنار هم کنسرت‌های بسیار بزرگ برای گسترش آگاهی در بین مردم برگزار کردن. فکر می‌کنید هنرمندان ایرانی هم به این بپیوندن؟ ما الان شاهد تجمع بسیار بزرگی هستیم که در روز شنبه 22 اکتبر قرار در برلین انجام بشه. فکر می‌کنید یه چیزی مشابه به این رو هم در سمت هنرمندان ایرانی ببینیم؟ خود شما اصلا براتون جالب است؟ بله، من خودم این کنسرت ها رو برگزار میکنم که 2 تا از این کنسرت ها در استرالیا است و من خواهش میخوام بکنم از همه هنرمندان خارج از کشور، کسانی که امکان این رو دارن که برای احقاق حقوق مردم ایران و برای این که تمام ملت ها رو چه در ایران چه بیرون از ایران هستن، برای اینکه امید بهشون بدن و این خیزش رو به پیش ببرن، بذارن کنسرت بذارن و با مردم هم صدا بشن. به عنوان محور آخر از شما میپرسم خانم گوگوش، سالهاست از ایران بیرون هستید، فکر میکنید که یک روز در ایران دوباره کنسرت بذارید؟ من چون مطمئنم ایران فردا ایران آزادی خواهد بود، مطمئنم
این امید رو و این اطمینان رو هم دارم که یک روز برای هم میهنانم در مملکتم خواهم خواند. بسیار خوب، سپاسگزارم از شما خانم گوگوش، خواننده مشهور که همراه ما بودید. سپاسگزارم از حضور